سلام دوستان عزیز، امیدوارم که هر جا که هستید اه، سلامت و پیروز باشید. امروز میخوایم با همدیگه این کدوی مرواریدی زیبا رو با همدیگه ببافیم. پس با من همراه باشید تا من برای بهتون بگم که چه لوازم و وسایلی رو نیاز داریم. برای شروع من با تراشه سایز 8 این کدوی مروارید رو بافتم. رنگ اون رنگی که میخواید انتخاب کنید سلیقه‌ای هست. حالا من تو تصویر مقدار نور افتاده، رنگش روشنه، ولی من از رنگ نارنجی روشن و سبز استفاده کردم و همینطور که نوشته شده از نخ ماهیگیری 17. از این قیچی‌های نخچین هم خیلی مناسب هست که استفاده کنید. برای شروع من حدود بین 1 تا 1 متر و 40 سانت یه طوری باید باشه که بتونید دستتون رو راحت حرکت بدید. نخ اینقدر زیاد نباشه که تو هم دیگه بپیچه، خیلی هم کم نباشه که بخوایم هی تون تون تو بافت مخفیش کنیم. برای شروع ما کارمون رو اول با یک دور 5 تایی شروع میکنیم. یعنی ما 5 تا مهره رو توی نخ میندازیم و آخرین مهره رو مشترک میبافیم. یعنی چی مشترک؟ یعنی که دو سر اون سوراخ بابایی دو سرش از نخ‌ها از همدیگه رد میشن و یک بافت 5 تایی به ما میده. حالا میخوایم بریم تو دور بعد. تو دور بعد ما نیاز داریم که همه بافت 5 تایی باشه. خب یه نخ الان یه دونه مروارید پایین داره، 4 تا مروارید اضافه میکنیم و با آخری مشترک میبافیم. هم که میبینید الان یه بافت 5 تایی دیگه ساخته شد. برای بعد اون نخی که سمت پایین کار هست از مروارید کناری میام ردش میکنم. نگاه کنید یه نخ قلاب شده دور دستمون هیچی، از نخ پایینی مروارید پایینی نخ رو رد میکنم. الان 2 تا مروارید داخل نخ من هست. برای اینکه بافت 5 تایی داشته باشم من نیاز دارم که 3 تا مروارید اضافه کنم. 3 تا مروارید رو اضافه میکنم و آخرین مروارید رو مشترک میبافم. دوباره من یه بافت 5 تایی دارم. خب من دور این کار رو باید با بافتای 5 تایی انجام بدم. یعنی گلبرگی من باید طوری باشه که وسط یه بافت 5 تایی باشه و دورش هم بافتای 5 تایی. دوباره همون عمل رو انجام میدم. نخ پایینی از مروارید کناری و از نخ بالایی 3 تا مروارید رد میکنم و آخرین مروارید رو مشترک میبافم. دوباره من یه خونه 5 تایی دارم. درسته؟ همین تصویر می‌بینید الان من یه خونه 5 تایی دیگه هم بافتم. شد چند تا؟ شد 3 تا. خب من 5 تا بافت اولم بوده، پس باید من 5 تا خونه 5 تایی داشته باشم. همین روند رو ادامه میدم. از مروارید پایینی بعدی ردش میکنم. خب الان 2 تا مروارید مشترک دارم تو نخام. 3 تا دیگه اضافه میکنم. 3 تامو که اضافه کردم آخرین مروارید رو مشترک میبافم. درسته؟ الان شد 4 تا خونه 5 تایی بافته شده. الان آخری اینجا یه نکته داره. ما نخ پایینمون رو علاوه بر اینکه از مروارید کناری ردش میکنیم، برای اینکه رجمون تموم بشه از مروارید بعدی هم ردش میکنیم. میبینید؟ از مروارید بعدی هم ردش میکنیم. الان چند تا مروارید تو نخمون داریم؟ خب 3 تا. درسته؟ برای اینکه 5 تا بشه ما 2 تا دیگه به نخ سمت بالامون اضافه میکنیم. اوکی؟ نخ بالا که اضافه کردیم با نخ پایین مشترک میبافیمش. ما الان رج دومم بافتیم. برای اینکه ببینید کارتون درسته باید یه خونه 5 تایی مرکز داشته باشید و 5 تا خونه 5 تایی دورش باشه. اگه اوکی هست که بریم مرحله بعدش. حالا اینجا ما میریم برای رج سوم. رج سومم خونه ها فقط 5 تایی. به چه صورت؟ الان ما یه دونه مروارید مشترک تو نخامون داریم. ما اینجا میخوایم دیگه بدنه رو شروع کنیم بافیم. اون کفش بود که ما سبز بافتیم. من با رنگ نارنجی شروع کردم، پس یه دونه مروارید سبز که داشتم 4 تا دیگه اضافه میکنم و مروارید آخر رو مشترک میبافم. شد یه دونه خونه 5 تایی. درسته؟ اینجا عین رج بعده. دوباره نخ پایینمو از مروارید کناری ردش میکنم. الان شد 2 تا. درسته؟ پس با 3 تا مروارید دیگه که اضافه میکنم به نخ بالا یه بافت 5 تایی برای خودم درست میکنم. فقط باید مراقب باشید که مروارید کم یا زیاد نندازید، چون بعد از اگه خیلی بریم بالاتر کار خراب بشه مجبورید که حتما بشکافید. ما اینجا پس دور کارمون باید خونه های 5 تایی داشته باشیم.
روال کارم این شکلیه که هی داره تکرار میشه، ولی من چون مثلا شما الان بافت اولتون رو توضیح میدم که جایی رو اشتباه نکنید. من دوباره از مروارید کناری نخ پایینم رو رد میکنم و با 2 تا مروارید، با 3 تا مروارید دیگه یه بافت 5 تایی دیگه میسازم. درسته؟ به این شکل شده. نخ پایین از مروارید کناری رد شده، نخ بالا 3 تا مروارید رو 1 2 سومین مروارید رو اضافه میکنم و با آخرین مرواریدی که اضافه کردم مشترک میشه. شما فقط حواستون باشه اولا که ما داریم با نخ ماهیگیری 17 داریم میبافیم، پس کار انسجام داری هستش، نگران نباشید کارتون شل و چیز نیست، ولی نخ ماهیگیریتون حتما 17 باشه، پایین تر از این نباشه کارتون شل بشه. من دیگه الان توضیحی نمیدم چون داره روال کار تکرار میشه، یعنی هی ما برای که برسیم به سر رج نخ پایینمون رو از مروارید کناری رد میکنیم، نخ بالا 3 تا مروارید اضافه میکنیم. فقط یه نکته که بازم باید تکرارش کنم اینه که به آخرین مهره که میرسیم ما نخ پایینمون رو علاوه بر اینکه از مروارید کنار درست دیدید رد کردم، از مروارید بعدی هم ردش میکنم که رج بسته شه، یعنی مثلا بریم تو رج 4. درسته الان شد 1 2 3 تا مروارید اضافه کردم، 2 تا دیگه 3 تا مروارید داشتم 2 تا دیگه اضافه میکنم، الان نکنید بافت شد یه بافت 5 تایی. خب حالا آماده میشیم واسه رج. رج بعد فقط ما بافتمون خونه‌های 4 تاییه، یه مهره که پایین دارم 3 تا دیگه اضافه میکنم، آخرین مهره رو با نخ پایینم مشترک میبافم. مشترک ببافم من یه خونه 4 تایی دارم برای سر رج. دوباره نخ پایینم رو از مهره کناریش رد میکنم، الان 2 تا مهره دارم، برای که بافت 4 تایی داشته باشم کافی فقط 2 تا مهره اضافه کنم. اینجا دیگه ما دور کارمون رو فقط میخوایم خونه های 4 تایی ببافیم. 2 تا مهره اضافه کردم، مشترک میبافم و دوباره همین روند تکرار میشه. دوباره نخ پایین از مهره کناری، نخ بالا 2 تا مهره اضافه میشه، با نخ پایینی مشترکش میبافم. خب میخواید من دیگه اینجا رو توضیح ندم چون داره هی تکرار میشه، فقط شما نگاه بافت بکنید که به چه صورت هست. کم کم داره من نخم دیدید داره کوتاه میشه. حالا من اینجا رو کامل بهتون توضیح میدم به چه صورته. شما تا حدود 10 سانت 20 سانت مخصوصا برای اول کار سعی کنید که حدود 15 تا 20 سانت که از نخامون دیگه بافت رو نگه دارید. بافت رو نگه دارید تا جایی که حالا امکان داره ببافید. الان که داریم بافت 4 تایی میزنیم، یعنی یه مهره از نخ پایین رد میکنم با 2 تای بالا مشترک میافم. من دیگه الان اینجا نیازه که نخمو کوتاه کنم. من اینجا به هیچ عنوان گره نمیزنیم، گره کارو خیلی زشت و خراب میکنه. همونجور که تصویر دارید میبینید نخا رو از بین مهره‌ها به صورت مارپیچی و رندوم، چیز اصول خاصی نداره بگم حتما باید از این مهره رد بشه، نه این شکلی نیست، به صورت رندوم از بین مهره‌ها ردش میکنید تا این کار محکم بشه. چون ما نخمون الان ضخامت بالایی داره، اگه بخوایم گره بزنیم وسط کار میمونه و کار ما خیلی حالت کثیف‌کاری داره، ما نمیخوایم اتفاق بیفته. دیدید الان نخ بالام هم میام کم کم از بین مهره‌ها میارمش پایین، میارم پایین و به صورت مارپیچی بین مهره‌های خونه‌های دیگه ردش میکنم. حدود 4 تا 5 تا که اینجوری رد کردید بعد دیگه با اون قیچی نخشه خیلی مراقب باشید که نخ‌های دیگر رو نبرید، نخ رو کاملا کوتاه میکنید. خب من اینجا دیگه با قیچی نخچین خیلی مراقبم که اون نخ کناریا که ازشون مروارید رد شده پاره نشن. اینو قیچی میکنم. بازم طبق روال میام یه نخ حدود بین 1 و 40 1 و 50 به اندازه که بتونم نخ رو مدیریت کنم باز میکنم. بعد اینجا نگاه کنید من الان آخرین جایی که نخ رو رد کردم اون خونه 4 تایی از همون مهره، از آخرین مهره که اومدم دیگه نخ رو کارشو تموم کردم یه سر نخ رو رد میکنم و قرار همین روند تکرار خونه های 4 تایی باشه، یعنی دوباره نخ پایین از مهره پایینی و از نخ بالا من 2 تا مهره اضافه میکنم و با نخ پایینم مهره آخری رو مشترک میبافم. من باز یه خونه 4 تایی دارم.
خب اینجا خونه 4 داریم. اون اوایل باب نه نخ بلنده اینجوریه، برای همین میگم که نخاتون رو خیلی بلند نگیرید که احتمال داره اینجوری پیچ بخوره بین کار، یکم کارتون رو سخت کنه. همیشه هم اول باب این به این نکته توجه کنید که 2 سر نخ رو با هم بگیرید، بعد مهره رو بکشید که نخ‌ها کوتاه بلند نشن. این هم یه نکته مهمی که باید بهش اشاره می‌کردم. دوباره نخ پایینم از مهره پایینی ردش می‌کنم، نخ بالام 2 تا مهره رو رد می‌کنم، با نخ کرانی مهره آخری رو مشترک می‌بافم. از اینجا به بعدش من دیگه توضیح نمیدم، شما فقط ادامه کار رو نگاه کنید به چه صورت هست تا برسیم به اون سر رج. به سر رج که رسیدیم که من یه توضیح کوتاه بابت سر رج بهتون بدم. خب اینجا من رسیدم به اون سر رج. من تا خونه های 4 تایی می‌بافتم. خب من الان میام نخ پایینم رو از مهره کناری طبق روال خونه های 4 تایی ردش میکنم. برای که رج رو تموم کنم، حالا یه دونه مثل که خونه قبلش مونده بود جا، اون خونه 4 تایی رو میبافم تموم بشه. الان خونه بعدیه که یه خونه میخواد رج کامل تموم بشه، میام از خونه کناری ردش میکنم، از خونه بعدی هم رد میکنم. درسته؟ که من در مجموع دارم اشاره میکنم که 3 تا مهره من تو اون نخا دارم. پس برای اینکه یه خونه 4 تایی داشته باشم اینجا باید حواسم باشه یه دونه مهره، با یه دونه مهره مشترکم میبافم که من خونه 4 تاییم کامل بشه. من رج بعدی هم بافتم. رج بعدی بافته شده، ما داریم آماده میشیم که بریم واسه رج بعدی. خب رج بعدی همیشه بدونید ما شروعمون با نخ سمت چپه. 1 2 3 4 تا مروارید میندازم تو نخ سمت چپم و با نخ سمت راست مهره آخر رو مشترک می‌کنم. من یه خونه 5 تایی الان دارم. درسته؟ یه خونه 5 تایی بافته شده. خب اینجا مجموع خونه هایی که دور کار قراره بافته بشه خونه های 5 تایی هم. الان دوباره من نخ پایینم رو از مروارید کناری رد کردم، 3 تا مهره انداختم تو نخ بالایی، آخری رو مشترک بافتم. اینجا دارم اشاره میکنم که کل کار، یعنی کل دور کار من تو این مرحله همشون خونه‌های 5 تایی نخ ماهیگیری سمت راستم رو، یعنی نخی که سمت پایین از مهره کناری ردش میکنم و بالایی رو با 3 تا مهره مشترک می‌کنم. فقط نگاه کنید اولیه خونه اولیه سر رجی که 4 تا رد شد که با اون یه دونه شد 5 تا، خونه‌های بعدی 3 تا مروارید فقط انداخته میشه. اینجا بکنم نخم یه مقدار گیر کرده که باید حواسم باشه که جایی که نخ پیچ نخوره که بافت تمیز در بیاد. دوباره نخ پایینم رو از مروارید کناری، من 2 تا مروارید مشترک تو اون نخ دارم، 3 تا مرواریدم میندازم داخل نخ بالایی و آخرین مرواریدم رو مشترک میبافم. همونطور که میبینید شروع رج رو که یاد بگیرید مابقی اون رج داره تکرار میشه، فقط شما باید مواظب باشید که مهره ای رو جا نندازید و اینکه حواستون باشه گره‌ای تو کار نیفتاده باشه که بعدا نشه درستش کرد و اینکه به مهره‌ای تو نخ‌ها می‌ندازید توجه کنید، چون الان مثلا ما داریم رج 5 تایی میبافیم، باید فقط نخمون رو از مروارید کناریش رد کنیم و نخ بالا رو با 3 تا مروارید که مشترک میشه 5 تا. اینجا دارم کم کم به سر رجی که بافت شروع کردم نزدیک میشم. خب اینجا فکر کنم یه دونه مونده به انتها، بازم 3 تا مروارید رو میندازم تو نخ بالایی
و با نخ پایینی مهره آخری رو مشترک می‌بافم. خب تا اینجا ما فقط 3 تا نخ مینداختیم مشترک. الان من باید نخ پایینم رو علاوه بر مهره کناریش از مهره بعدی هم ردش کنم. خب من الان چند تا مهره دارم؟ شد 4 تا مهره. 4 تا مهره دارم، آخری رو 3 تا ببخشید مهره دارم. 2 تا مهره دیگه اضافه میکنم، میشه یه رج 5 تایی. من رج 5 تایی دور کار رو کامل زدم. خب حالا آماده میشیم واسه رج بعدی. رج بعدی کل بافتامون خونه‌های 7 تایی هستن. ولی تفاوتش با رج‌های قبلی اینه که حتما برای شروع رج باید نخ پایینمون رو از مهره کناری رد کنیم. یعنی تو نخ مشترکی که بین 2 تا قسمت هست 2 تا مهره داریم، 5 تا مهره دیگه اضافه میکنیم و پنجمین مهره رو با نخ پایینمون مشترک میبافیم. اولین خونه که بافته میشه یه خونه 7 تاییه. دقت داشته باشید بشمارید که مجموع خونه هاتون باید 7 تا باشه. برای خونه بعدی نخ پایینمون رو از مهره کناری رد میکنیم و از مهره بعدیش هم باید رد کنیم. یعنی حتما نخ پایین باید از 2 تا مهره، من اشاره کردم که توی تصویر مشخص باشه، از 2 تا مهره حتما باید رد کنیم. یه مهره هم که مشترک رج قبلیمونه 3 تا. برای داشتن بافت 7 تایی ما باید 4 تا مهره تو نخ بالا بندازیم و آخریش رو مشترک ببافیم. خب الان من دومین خونه 7 تایی هم بافتم. برای خونه 7 تایی بعدی دوباره نخ پایینم رو از 2 تا مهره پشت سر هم، مهره اول رد میکنم، از مهره دومم رد میکنم، یه مهره هم که از قبل مشترک داشتم 3 مهره بوده. پس در نهایت برای نخ بالا 4 تا مهره اضافه میکنم. 4 تا مهره اضافه شد. حتما با مهره آخر مشترک ببافید. اشتباهی نخ پایینتون از 2 تا مهره بالا یا 3 تا مهره بالا رد نکنید. فقط از آخرین مهره مشترک میبافید. خب اینجا دیگه من دارم تکرار میزنم چون ما میخوایم دور کار رو فقط خونه های 7 تایی ببافیم. فقط تو زمانی که میخواید به نخ بالا مهره اضافه کنید حوا داشته باشید که کم یا زیاد مهره اضافه نکنید که کل خونه های بالا باید 7 تایی باشن. خب من دارم اینجا اشاره میکنم که باید کل کارتون رو ببافید. کل کار الان رسید نزدیک به انتهای رج هستیم. حدود 2 تا 3 تا خونه دیگه مونده که بافت خونه های 7 تایی هم تموم بشه. 2 تا مهره پایین رد کردم، 3 تا مهره دیگه اضافه میکنم، 4 تا دیگه مهره اضافه میکنم و مشترک میبافمش. همونطور که توی رجای قبلم دیدیم وقتی به انتهای رج میرسیم اینجا باید علاوه بر این که از مهره 2 تا مهره برای بافت 7 تایی از 2 تا مهره کناری ردش میکنیم، برای اینکه بافت این قسمت تموم بشه و بریم رج بعد باید از مهره بعدش هم رد کنیم. یعنی ما از 3 تا مهره اینجا رد میکنیم، درسته؟ این دومیش. از بعدی هم رد میکنیم، یه مهره هم که از قبل مشترک بوده این شد الان 4 تا، درسته؟ وقتی 4 تا دارم برای اینکه بافتم 7 تایی بشه به نخ بالام فقط 3 تا اضافه میکنم. اینجا اشتباهی دفعه مثل دفعه قبل 4 تا اضافه نکنید، 3 تا فقط اضافه میکنیم و با مهره بالایی مشترکش میکنم. اینم رج بعدی دور کامل کار خونه های 7 تایی بافته شده. ما داره کم کم این کف سبد شکل میگیره. خب اینجا میریم برای ردیف بعد. ردیف بعد فقط خونه های 4 تایی میبافیم. یعنی الان یه مهره پایین داشتم، 3 تا مهره هم اضافه کردم و خونه 4می تشکیل شد. خب حالا نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنم. الان 2 تا مهره مشترک اون پایین دارم. برای بافت 4 تایی کافیه به نخ بالام
2 تا مهره اضافه کنم و با نخ پایینم مشترک ببافمش. این رج باید توجه کنید دور کار وسیع شده، باید سعی کنید دقت کنید مهره رو جا نندازید. از مهره کناری دقیقاً رد میشه، به نخ بالا 2 تا مهره اضافه میشه و خونه 4 تایی شکل میگیره و این تکرار ادامه داره. یعنی ما برای کل این دور، این رجی که داریم میبافیم، هیچ خونه تغییر نمیکنه. کل خونه های این ردیف همشون 4 تایی هستن. فقط تنها نکتهش اینه که این تعداد مهرهای پایین خیلی زیادن. شما باید دقت کنید مهره رو جا نندازید که شکاف تو کار ایجاد بشه. خونه های بالا هم که مشخصه، یعنی نخ بالا فقط 2 تا مهره ازش رد میشه و مهره آخر هم با نخ پایین مشترک میبافیمش. من اینجوری توضیح اضافه نمیدم و کار به همین صورت 4 تایی ادامه بدید تا برسید به سر رج که اونجا بهتون بگم که تو سر رج به چه صورت بافته میشه. دیگه کم کم داریم به اون کف کار داره شکل میگیره که بعد بریم واسه بدنه. خب الان من رسیدم به انتهای بافت خونه های 4 تایی. یعنی حدودا هنوز وسط های کار ادامه بدم تا برسم به انتهای خونه های 4 تایی. هر جا هم که شما الان نگاه کنید مثلا نخ من اینجا بلنده، من دیگه یه بار چون توضیح دادم دیگه بارهای دومی که اومدم نخ اضافه کردم و دیگه فیلم نگرفتم. شما هر جا که نختون 10 سانت 15 سانت دیگه داشت تموم میشد کار رو متوقف کنید، به حوصله نخ‌های پایین و بالا رو جداگانه از مهره‌های پایینی به صورت مارپیچ رد کنید تا کارتون محکم بشه. به هیچ عنوان گره تو کارتون نزنید. خب ما الان به خونه آخر 4 تایی رسیدیم. اینجا هم مثل روال همه اون خونه های پایینی از مهره کناریش رد میکنم، از مهره بعدی هم رد میکنم. از مهره بعدی هم که ردش کردم، از اینجا هنوز مثل که یه خونه دیگه مونده بوده که من بافت 4 تایی رو تموم کنم. درسته. خب اینجاست که من میخوام آخرین خونه رو ببافم. آخرین خونه رو یه مقدار با دستم میگیرم که مهره پایین مشخص بشه. نخ پایینی از مهره پایینی ردش میکنم. اشاره کردم از مهره بالایی هم رد میکنم. درست شد؟ الان شد 3 تا مهره بدون نخام وجود داره. برای بافت 4 تایی من به یه مهره احتیاج دارم. اون یه دونه مهره هم اضافه میکنم و مشترک میبافمش. اینجا دیگه من دور کار رو کلش رو خونه های 4 تایی بافتم به این صورت. خب ما میخوایم رج بعدی رو شروع کنیم. رج بعدی ما الان دیگه داریم نگاه کنید از اون زمانی هست اون رج 7 تایی رو بافتیم، باز داریم خونه 4 تایی میبافیم. یعنی ما بعد از اون رج 7 تایی که بافتیم دیگه داره بدنه یک کار شکل میگیره. دوباره من از مهره کناریش رد میکنم، 2 تا مهره اضافه میکنم و همینطور به صورت مداوم این خونه های 4 تایی رو من میبافم تا بدنه شکلات خوری من کاملا بافته بشه. هیچ فرقی هم با اون خونه های 4 تایی رج پایینی نداره ها. دقیقا عین همون رج که خونه های 4 تایی رج پایین و بافتی، این رج هم به همون شکله، هیچ فرقی نداره. به همون صورت از نخ پایینم رو از مهره پایینی رد میکنم، به نخ بالام 2 تا اضافه میکنم. همینطور که دارید میبینید کم کم داره کار جمع میشه، یعنی پهن هست، یعنی داره انگار داره بدنه ها شکل میگیره.
یعنی بدنه کار شکل میگیره. الان اینجا رج دوم من بافتم، مثل همه رج‌های قبلی از مهره پایینی ردش میکنم، از مهره بعدم ردش میکنم که بشه کار این رج تموم بشه. خب من دارم خونه 4 تایی میبافم، پس باید به نخ بالام یه دونه اضافه کنم. خب یه دونه رو که اضافه کردم با نخ بعدی مشترکش میکنم. این الان شد 2 رج. من برای بافت این شکلات خوری 5 رج میبافم. هر 5 رجم فقط خونه های 4 تایی میبافم. یعنی شروع رجم 3 مهره اضافه میکنم با مهره که مشترکه 4 تا و مابقی نخ پایینم و از مهره بعدی 2 تا مهرم اضافه میکنم و خونه های 4 تاییمو ادامه میدم. به این صورت. خب من دیگه ادامه ویدیو رو توضیح نمیدم، چون این 5 رجی که داره بافته میشه یه بافت تکراریه، فقط خونه های 4 تایی. شما 5 رج رو خونه 4 تایی ببافید، تموم که شد، تا ادامه ویدیو رو من براتون توضیح بدم. هست ما یه خونه 7 تایی میبافیم. هدف از این کار چیه؟ ما داریم میخوایم کاری کنیم که بافت جمع بشه. میخوایم کم کم کل کار اون پایین هست خونه 7 تایی
دقیقاً بالاشون هم باید خونه‌های هفتایی تشکیل بشه. دوباره از نخ پایینم اینجا باید نیاز هست که زیاد دستتون رو بکشید. بین کار نخ‌ها مشخص نباشن. خب نخ پایین رو از 3 تا مهره پشت سر هم رد میکنم. 1 2 و از مهره بعدیش هم رد میکنم. سومی یه مهره هم که از قبل مشترکه، پس من نیاز دارم فقط 3 تا مهره دیگه به نخ سمت چپم اضافه کنم، نه یه نخی که سمت بالا هست که دوباره یه خونه هفتایی دوم تشکیل بشه. هر خونه هفتایی که ما میبافیم یه مقدار داره کار لبه های کار جمع میشه. دوباره نخ پایینم رو از 3 تا مهره پشت سر هم رد میکنم و به نخ بالا 3 تا مهره اضافه میکنم و اینجوری سومین خونه هفتایی من بافته میشه. چیزی که میخوام بگم دوستان، تو این مدل بافت من با این میزان بدنی که داره، خونه های هفتایی پایین کار من 20 داره. خونه های هفتایی بالا هم باید 20 باشه. شما باید دقیقاً عین من بافته باشید. خب پس اینجای کارم دوباره رو تکرار میفته. یعنی ما به صورت مرتب تا به سر رج برسیم نخ پایین رو از 3 تا مهره پشت سر هم رد میکنم، به نخ بالا 3 مهره اضافه میکنم و مهره آخر رو مشترک میبافم. به این صورت دقیقاً باید خونه هفتایی که بافته میشه با اون خونه هفتایی زیری توی یه راستا قرار بگیرم، پس و پیش نباشن. همه اینا هم مربوط به زمانی میشه که اون اولین خونه 4 تایی رأسش رو که انتخاب کردم با رأس خونه هفتایی تو پایین باید برابر میشد که دقیقاً خونه هفتایی روبروی هم دیگه بیفتن. همچنان به بافت خونه های هفتایی ادامه میدم و به این صورت داره کار جمع میشه. به آخرای کار داریم نزدیک میشیم. آخرای کار روی بدنه، چون هنوز درب کار بافته نشده. اینجا هم به همون صورت هست. نخ پایینم رو رد میکنم. سه تا خونه، دومی خونه رد کردم، از سومی خونم ردش میکنم. کارم رو میکشم. من دقیقاً کار کشم نداشتم نخی ما بین مهره ها فاصله ایجاد کنه. تو هر مرحله دستم رو کشیدم که با قشنگ جمع بشه. خب الان میخوایم آخرین خونه رو ببافیم. برای آخرین خونه که داریم میبافیم که کار کاملا جمع بشه، نخ پایینم رو از 3 تا مهره بعدی علاوه بر اینکه رد میکنم، برای اینکه کار کاملا حالت دایره پیدا کنه از مهره بعدی هم ردش میکنم. یعنی 3 تا داشتم، یکی هم جا 4 تا، یکی هم از قبل مشترک بوده. درسته؟ برای بافت هفتایی من نیاز دارم به 2 تا مهره، فقط 2 تا مهره تو نخ سمت بالا میندازم و دومی رو مشترک میبافم. اینجوری آخرین خونه هفتایی من بافته شده. سعی کنید این شیارا رو با دست حالت بدید که نخ‌ها کاملا جمع بشن. به این صورت ما بقیه نخم ما بین کار اینجا دیگه نیاحت اگه نخمونم بلند باشه نیاز نیست که ما از نخ استفاده کنیم. به حوصله نخ از ما بین کار میتونی به سمت بدنه کار یا به سمت مارپیچ بین کار مخفیش کنیم، هم نخ پایین رو و هم نخ بالا رو. ما اینجا دیگه به اون نخ فعلا احتیاجی دیگه نداریم. کاملا نخ رو ما بین کار مخفی میکنیم. خب دستمونم میکشیم. اینجا دیگه چون کاملا نخ مخفیشه با قیچی اضافه های نخ رو میچینیم. حالا برای اینکه ما این بولی دستمون رو زیاد کشیدیم ولی برای اینکه اون استحکامه تو لبه کار حفظ شده باشه، یه حدود 1 متر و 20 سانتی میبریم نخمون رو و اینجوری از لبه های کار، فقط لبه های کار، مرواریدایی که توی لبه کار هستن نخ رو رد میکنیم یکی یکی.
یا هر دوتا به این صورت مرواریدا رو رد میکنیم تا جایی رد میکنیم که دو سر نخ به هم برسن، یعنی دور دایره رو کاملا یکی یکی مروارید نخ رد میکنیم از مرواریدا. هر چقدر هر دو سه تا دونه که رد کردیم یه مقدار دستمون رو اگه میکشیم بخوام رج تا به این بعد رو صورت دو شروع تا سر کنم نخ‌ها به حالا هم خالی کنم برسه. که این یه کشش صدام فکر میدیم میکنم اکو میشه و و وقتی دو ضبط سر نخ میکنم که به صدام هم پر دیگه میزنه. من نمیدونم رسید اینو باید چه یه کار گره کنم که محکم مشکلش حل کاملا بشه. این باعث میشه که لبه کار یه استحکام خیلی خوبی داشته باشه، شلوول نباشه. محکم گره میدیم. اگه باز تونستیم یعنی فضا داشت که مثلا بتونیم از مهرها رو ردش کنیم، بازم میشه اون اضافه نخمون رو از بین مثلا 2 تا 3 تا دونه مهره باز اینجوری ردش کنیم و بعد اضافه نخ رو بچینیم. اینجوری کار خیلی محکم میشه. یکم سخت هست چون چند بار اون نخ رد شده بین مهرها ممکنه یکم براتون سخت باشه، ولی با قیچی سعی کنید اون نوک نختون رو یکم حالت تیز در بیارید و مابین کار رد کنید و بعد 2 3 تا دونه میتونید خیلی راحت با قیچی کوتاه کنید کارتون رو. ما الان بدنه کار رو بافتیم. بدنه کار بافته شده. خب میریم که آماده شیم مثل بافتن درب کدو. خب برای شروع بافت در ما به مروارید سبزمون نیاز داریم و حدود 1 متر 1 متر و 20 سانته 5 تا مهره رو توی یه سر نخ اضافه میکنیم. خب 5 تا رو که اضافه کردیم مروارید آخر رو با نخ سمت مقابلش مشترک میبافیم و حتما برای شروع بافت 2 سر نخ رو اینجوری به هم میگیریم و بعد میکشیم که نخمون بلند و کوتاه نشه. حالا دور کار ما خونه‌های 6 تایی میخوام. یه دونه که مشترک اون پایین هست. من 5 تا نخ 5 تا مروارید اضافه میکنم و پنجمین مروارید رو با نخ کناریش مشترک میبافم و اینجوری اولین خونه 6 تایی من تشکیل میشه به این صورت. خب من حالا میام نخ پایینم و از مروارید کناری رد میکنم. خب من 2 تا مروارید مشترک دارم. برای داشتن یه خونه 6 تایی به نخ بالام 4 تا مروارید اضافه میکنم. 2 3 و 4 و چهارمی رو مشترک میبافم و خونه 6 تایی بعدی من تشکیل میشه. پس من مرکز خونم یه خونه 5 تاییه و دورش باید خونه های 6 تایی بافته بشه. اشتباهی 5 تایی نبافید. دوباره نخ پایینم رو از مروارید کناری رد میکنم و به نخ بالام 4 تا مروارید اضافه میکنم. خب 4 مروارید هم که اضافه کردم نخ پایینم رو میارم و از مروارید آخری مشترک میبافم. سومین خونه 6 تایی من بافته شده. من 2 تا خونه دیگه باید ببافم. خب نخ پایینم رو از مروارید کناری رد میکنم و این بافت تکراری رو ادامه میدم. دوباره 4 تا مروارید خونه به این صورت. خب ما رسیدیم به آخرین مروارید، ولی اینجا علاوه بر اینکه از مروارید پایینی ردش میکنم از خونه بعدی هم رد میکنم که این رج من کامل بشه بتونم برم رج بعدی. الان شد 3 تا مروارید. پس منم 3 تا دیگه اضافه میکنم که خونه 6 تاییم تشکیل بشه. سومی رو مشترک میبافم و الان خونه های 6 تایی من کامل تشکیل شده. خب ما میریم برای رج بعدی. رج بعدی ما دیگه اینجا نیاز به مروارید سبز نداریم. خب مروارید رنگ مقابلمون رو میاریم، نخ پایینمون رو از مروارید کناریش رد میکنیم. الان 2 تا مروارید داریم، درسته؟ خب 4 تا مروارید اضافه میکنم و اولین خونه 6 تایی رو میبافم. اینجا ما یه خونه 6 تایی بافیم، درسته؟ خونه بعدی باید خونه 5 تایی باشه. یعنی الان 2 تا که داشتم 3 تا هم الان اضافه میکنم میشه یه خونه 5 تایی. ما تو این رج یه دونه 6 تایی میبافیم، یه دونه 5 تایی میبافیم. الان بعدی خونه 6 تاییه. پس نخمون از مروارید کناریش و بعدیش رد میکنیم. الان شد 3 تا. 3 تا مروارید دیگه به نخ بالام اضافه میکنم
و خونه 6 تاییم ساخته میشه. خب بعد از این خونه 6 تایی رو بافتم، خونه بعدی خونه 5 تاییه. از یه دونه مروارید رد میکنم و به نخ بالام 3 تا فقط اضافه میکنم که خونه هم بشه خونه 5 تایی. مراقب ترتیب بافت‌های خونه‌های 5 تایی 6 تایی باشید. الان بعدی 6 تاییه. از 2 تا مهره کنار هم رد کنید. هدف از اینکه 2 تا مهره رو کنار هم رد کنید اینه که اون شکاف وسط بین مرواریدا بسته بشه. الان به نخ بالام 3 تا اضافه میکنم، با نخ مقابل مشترکش میکنم و خونه 6 تایی درست میشه. برای که ببینم کارم درسته یا نه نگاه میکنم یه خونه 6 تایی باید باشه، یه دونه 5 تایی، یه دونه 6 تایی، یه دونه 5 تایی. برای خونه های 6 تایی ما نخ پایینمون رو از 2 تا مهره رد میکنیم، ولی برای خونه های 5 تایی نخ پایین فقط از یه مهره رد میشه. این تفاوت این دو تا حالت هست. خب الان میخوام خونه 6 تایی ببافم. از 2 تا مروارید کنار هم ردش میکنم و به نخ بالام فقط 3 تا مروارید اضافه میکنم. اینجوری خونه 6 تایی بعدین تشکیل شده. خب حالا خونه 5 تایی از یه مروارید رد کردم، به نخ بالام 3 تا اضافه کردم و خونه 5 تاییم ساخته شد. برای که بفهمید کارتون درسته به هیچ عنوان نباید 2 تا خونه 5 تایی 2 تا خونه 6 تایی پشت سر هم باشه. الان من خونه 6 تایی دارم میبافم، خونه بعدی من 5 تاییه. خب ما میخوایم آخرین خونه رو ببافیم، میشه خونه 5 تایی. از پایین ردش میکنم و علاوه بر پایین از مهره بعدی هم ردش میکنم. الان 3 تا مهره دارم. برای بافت 5 تایی دیگه نیاز به 3 تا دیگه ندارم، به 2 تا مهره اضافه میکنم و خونه آخر بافته میشه. خب الان میخوایم رج بعدی رو شروع کنیم. رج قبلیمون که همه بافته 5 تایی بوده، رج بعد ما فقط بافته 4 تایی داریم. خب برای شروع خب یه دونه که مهره اون پایین داریم 3 تا مهره اضافه میکنیم، با اون مهره پایین مجموع میشه 4 تا. بعد با نخ پایینم مهره آخر رو مشترک میبافم و شروع رج 4 تایی من با اولین خونه 4 تایی شروع شده. خب برای که نخم الان بلنده یه نخ سمت بالامو گرم حالت پیچ میدم دور دستم، نخ پایینم رو از مهره بعدی رد میکنم. الان 2 تا مهره مشترک دارم، با 2 تا مهره دیگه یه بافت 4 تایی رو میسازم. بافت 4 تایی که ساخته بشه خونه بعدیم شکل میگیره. این بافت 4 تایی من. دوباره از نخ پایینم استفاده میکنم، مهره کناری رو رد میکنم، نخ بالامو که دور دستم پیچوندم 2 تا مهره داخلش اضافه میکنم، بافت 4 تایی. الان بخوام اگه به خونه آخر ببافم، برای خونه آخرین باید علاوه بر مهره پایینی از مهره بعدیش هم رد بشه. یعنی از این مهره رو رد میکنم و کنارش از این دومی هم ردش میکنم. الان من 3 تا مهره دارم، با یه دونه مهره آخرین بافت 4 تایی من تشکیل میشه. اینم رج بعدش که همشون بافت 4 تاییه. خب میریم برای رج بعد از اون. ما خونه های 5 تایی داریم، پس الان 4 تا که اضافه کردم، این 4 تا مهره یکم پایین بوده، یه خونه 5 تایی 2 3 4 5 تا. کل دور اینجا رو بخوایم فقط 5 تایی بزنیم، یه مهره از کنار رد میکنم، به نخ بالام 3 تا مهره الان اضافه میکنم، 1 2 3 مهره اضافه میکنم، آخری رو مشترک میبافم و خونه 5 تایی بعدیم داره تشکیل میشه. دوباره نخ پایینم از مهره کنارش و از نخ بالام 3 تا مهره اضافه میکنم و سومی رو مشترک میبافم. من چون تکرار بود زدم تا برسم به آخرای رجم. تو آخرای رجم
همونجور طبق روال قبل که میبینید آخر رج برای اینکه رج کامل بشه علاوه بر مهره کناری، الان نکنید من نخ پایینم از مهره آخر رد میکنم، خب از مهره بعدش هم رد میکنم که رجم بسته بشه. خب الان شد چند تا؟ شد 3 تا مهره که داخل نخام هست. با 2 تای دیگه که به نخ بالام اضافه میکنم بافتو کامل میکنم، یعنی بافتمو تو این رج کامل میکنم. شد 5 تا به این صورت. خب الان میبینید که داره حالت گنبدی برای درش ایجاد میشه. برای رج بعد نخ بعدیمو، نخ پایینم از مهره کناری رد میکنم که 2 تا مهره مشترک داشته باشم اون پایین و 5 تا مهرم اضافه میکنم. چرا؟ چون میخوام بافتای خونه های هفتایی درست کنم. آخرین مهره رو مشترک میکنم و اولین خونه هفتایی من تشکیل میشه. من از مهره بعدیش رد میکنم، درسته؟ و از مهره بعد از اونم رد میکنم، یعنی که مجموع الان من 3 تا مهره دارم. 3 تا مهره دارم، 4 تا مهره دیگه هم به نخ بالام اضافه میکنم و خونه هفتایی بعدی هم تشکیل میدم. این ردیف کلش خونه های هفتایی. این خونه های هفتایی دقیقا باید در قرینه بیفتن با اون بدنه سبد من، یعنی اگه من اونجا مثلا 20 تا خونه هفتایی دارم اون پایین، اینجا هم باید دقیقا 20 تا خونه هفتایی داشته باشم که دقیقا روبروی همدیگه بیفتن. همونطور که میبینید نخ پایین از 2 تا مهره پشت سر هم رد میشه، نخ بالا 4 تا مهره اضافه میشه و بافت هفتایی تشکیل میشه. اینجا هم که نخ من دیگه کوتاه شده بود، دارم بین بافت ردش میکنم که بخوام نخ جدید اضافه کنم. یکی یکی رد میکنم و اینجا دیگه از 3-4 تا که ردش کنم بافت محکم میشه. خیلی چیز نکنید، سخت نگیرید. با قیچی با نخچین کوتاه میکنم و نخ جدیدم رو اضافه میکنم. نخ جدیدم رو که اضافه کردم طبق روال نخ پایینم رو از 2 تا مهره پشت سر هم رد میکنم و نخ بالام رو 4 تا مهره اضافه میکنم. 4مین مهره رو که اضافه کردم با نخ پایینم مشترک میبافمش به این حالت. ما الان رسیدیم به آخرین خونه‌ای که میخوایم ببافیمش. 1 2 تا خونه، البته 2 تا رد کردم، یه مهره مشترک داشتم. خب 4 تا دیگه مهره اضافه میکنم، در مجموع 7 تا. حالا اینجا نکنید میخوایم آخرین خونه رو ببافیم. این 2 تا رو رد بکنید پشت سر هم دیگه. 1 دومی هم رد بکنید، بعد سومی هم رد کنید، یعنی از خونه آخری هم رد کنید. الان با مهره قبل یعنی من 4 تا، درسته، 4 تا مهره مشترک دارم، پس 3 تا مهره اضافه میکنم و آخرین خونه هفتایی منم تشکیل میشه به این صورت. این خونه هفتایی من دور تا دور باید همشون خونه های هفتایی باشن. بریم برای رج بعدی. اینجا باید خونه ها فقط 4 تایی باشه. میخوایم کم کم کار رو جمع کنیم. 3 تا مهره میندازم با نخ پایینم مشترک من خونه 4 تا. دوباره نخ پایینم رو از مهره کناریش رد میکنم و به نخ بالام 2 تا اضافه میکنم. 2 تا اضافه میکنم و یکی یکی این خونه های 4 تایی دور کار رو به حوصله میبافم. حواستون باشه که نخ پایین رو به طور مرتب از مهره های کناری رد کنید. مهره جا نمونه که بین کارتون فاصله ایجاد بشه. نخ پایین از مهره کناری به نخ بالا 2 تا مهره اضافه میشه و آخرین مهره رو با نخ پایین مشترک میبافیم. اینجا من دور کار 4 تایی رو کامل بافتم. درسته، دارم کم کم به آخر رجی که فقط خونه های 4 تایی داره نزدیک میشیم. 2 تا مهره اضافه میکنم، با آخرین مهره مشترک میبافمش. خب اینجا دیگه خونه آخره. خونه آخر رو چون این مقدار دید کار چین افتاده، چون داریم کم کم میخوایم کاری کنیم که کار جمع شه، خونه بعدی ردش میکنم.
خونه آخر دیگه چون داریم از 2 تا مهره پشت سر هم ردش کردیم، با یه دونه مهره مشترک ببافم خونه 4 تایی تشکیل شده. خب الان من خونه 7 تایی دیدید اشاره کردم، اون رأسش باید با رأس خونه 4 تایی، یعنی با اون اولش خونه 4 تایی توی یه ردیف باشه. اگه دیدید مان شما نبود، نختون رو توی کار مخفی کنید، نخ بندازید و دقیقاً بیفته تو رأس خونه 4. این خونه 4 تایی که هست اون بالاترین مهره مشترک میندازم، نخمو مشترک میندازم. برای شروع با نخ سمت چپ رو از مهره کناری رد میکنم، نخ سمت راستم هم از مهره بعدی ردش میکنم، با 4 تا مهره دیگه یه خونه 7 تایی تشکیل میدم. درسته؟ دوباره من میام نخ پایینم رو از 3 تا مهره پشت سر هم رد میکنم. خب یک دومی مهره پایینی، سومی رو رد میکنم. الان 4 تا مهره مشترک دارم. 3 تا دیگه، درسته، 3 تا مهره به نخ بالا اضافه میکنم. 2 3 سومی رو که اضافه کردم مشترک میکنم و کارمو میکشم. کار باید دقیقاً این شیار رو دیدید با دستتون کمی حالت بدید که داره کار جمع میشه. دستتونم کشش داشته باشه که کار دقیقاً جمع میشه. این دقیقاً همون مرحله آخر اون بافت بدنه بود، کارو جمع کردیم. برای درب کارم همین کارو انجام میدیم. یعنی نخ پایینمو یکی یکی از 3 تا خونه پشت سر هم ردش میکنم، به نخ بالام 3 تا دیگه اضافه میکنم و یه خونه 7 تایی تشکیل میدم. خونه 7 تایی بعدی هم تشکیل شد. دوباره نگاه کنید با دستتون، با شست دستتون یکم اینجوری حالتش بدید که راحت نخ رد بشه. از 3 تا خونه پشت سر هم ردش بکنید. وقتی حالتش میدید اینجوری حالت هلال بشه میدید، خیلی راحت نخ رد میشه، نیازی به فشار زیاد دست نداره. به نخ بالام 3 تا دونه مروارید اضافه میکنم، آخری رو مشترک میبافم و خونه 7 تایی بعدی هم تشکیل شد. به همین صورت من این کل بافت 7 تاییمو همینطور ادامه میدم تا برسم به سر رج و کل این خونه‌های 7 تایی. تعداد خونه‌های 7 تایی که بافتید باید با تعداد خونه‌هایی که اون قرینش اون پایین هست برابر باشن، نه کمتر باشه و نه بیشتر. خب اینم یه خونه 7 تایی دیگه و کار تموم شد. به این صورت خونه‌های 7 تایی من تشکیل شد. میخوام بیام اون بالای سبد، درب سبد هست، جای دست هست، اینو یه فرم خوشگل میخوام بهش بدم. یه نخ جدا میکنید، یه نخ حدود 1 متر و 20 سانتی، زیادم نمیخواد چون من الان اشتباه کردم زیاد گرفتم، شما خیلی نگیرید. بین کار نگاه کنید الان یه خونه رد کنید. خب میخوایم 4 تایی بفهمیم کمی این بلند شه. 3 تا مهره به یه سمت نخ اضافه کنید، سومی رو مشترک ببافید و یه خونه 4 تایی الان شما دارید. الان تو تصویر بذارید نشونتون بدم. یه خونه 4 تایی بافته میشه. دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد بکنید. یکم اینجا سخته به خاطر اینکه نخی رد شده اونجا که ممکنه مشکل داشته، ولی خب به حوصله نخ رد کنید. بعد به نخ بالا 2 تا مهره اضافه میکنم، با اون 2 تای پایینی شد دوباره یه خونه 4 تایی. درسته؟ یه خونه 4 تایی جای دست داریم درست میکنیم، راحت بتونیم درب سبد رو بلند کنیم و بذاریم. دوباره نخ پایینم رو از مهره بعدیش رد میکنم. نگاه کنید الان من با یه سوزن ترگیر دارم یه کمی این نخ‌ها رو داخل جابجا میکنم که کمی این فشار کمتر بشه، تراکم اونجا که نخمو بتونم راحت کنم. اگه شما دیدید نتونستی با یه سوزن ترگیردی به حوصله ها زیاد فشار ندید، یه فشار مناسبی بدید که بتونید نخ رو رد کنید از داخل کار، چون نخ 7 دهم هست یه مقدار خلفته و ممکنه مثلا نخ خیلی راحت رد نشه توی این قسمت ها. دوباره خونه 4 تایی بعدیمو میبافم. آخرین خونه که الان دارم میبافم، نگاه کنید نخمو میام از مهره پایینی ردش میکنم، من مهره بعدی هم که به سمت بالا هست از اونم ردش میکنم. خونه 4 تایی بعدی رو ببافم اول، یعنی 2 تا مهره اضافه کنم. خب اینجا که کارم تموم شد، خونه 4 تایی رو بافتم، درسته؟ دارم میرسم به آخر. الان اینجا نخ پایینی
ردش میکنم. از مهره بعدی هم دیدید ردش میکنم بالایش، از بالایی هم به حوصله دست کج میکنم درب سبد و از اینم ردش کردم. الان با یه دونه مهره خونه 4 تای بعدی هم میافتم. اگه شما دوست داشتید میتونید چند دور این کار رو انجام بده که این اون جای دستش بلندتر باشه. من با یه دور احساس کردم قشنگ میشه. یه بارم نخو از کلش رد میکنم، میکشم دو طرف نخو که این محکم بشه، درب سبد من شل نباشه. یکی دو بار رد کردم، محکم میکشم و نخو ما بین کارم مخفی میکنم. اینجا دیگه نخو چون چیز دیگه پایان کاره، خیلی راحت ردش میکنم، با قیچی کوتاش میکنم. اینجا درب سبد بافته شد. حالا میخوایم کار فانتزی انجام بدیم، کارمون خوشگل تر بشه. حدود 50 سانت 60 سانت از این سیمای گلسازی نرم، درسته؟ از این سیمای گلسازی خرازی ها اکثرا دارن. یه 40 50 سانت رو برش میدم، یه دونه مهره رد میکنم، دو سر سیم گلسازی رو به هم چیز میکنم، نزدیک میکنم و اون یه دونه مهره رو میندازم آخر سیم، درسته؟ بعد برای اینکه ثابت بمونه یه 2-3 دور بهش پیچ میدم که اون مهره آخر دقیقاً ثابت سر جاش بمونه و حرکت نکنه. حالا من چون دارم با مهره سایز 8 میبافم، یه حدود 20 تا 21 2 تا مهره اضافه میکنم. شما اگه مثلا کوچیک‌تر، مثلا با سایز کوچیک‌تر میبافید، خب تعداد مهرهای بیشتری اضافه کنید. ولی من برای این کار حدود 20 تا یا 21 مهره رو اضافه میکنم. خب اضافهش میکنم به کار. ببین در حدی اضافه کنید که اینجوری پایان سیم بمونه، نگاه کن یه مقدار حدود 10 سانتی بمونه. میام از هر سمت همونطور که راحت ترم یه سر مهره ردش میکنم، دو تاشو ها، یکی سیم گلسازی رو اصلا از داخل یکی از این مهره ها به حوصله رد کنید. دو تاش با هم همزمان رد نمیشه. خب وقتی ردش کردید قشنگ میکشیدش که فاصله نیافته و اینجوری پیچ میدید تا این سیمه نازک بشه، اینجوری کلفت و اینا نباشه. چندین بار که بعد نرمم هست، انعطاف داره. از یک سر یه خونه ردش میکنم، این به این حالت میکشم قشنگ. دوباره از یه خونه دیگه، از خونه کناریش میدمش بالا و دوباره از خونه بعدی میکشم. من با این کارم میخوام کارو فیکس کنم، درسته؟ چند بار این کارو انجام میدم، 2 بار 3 بار از خونه کناریش میدم بیرون، از خونه بعدیش میارمش بالا. 2 بار 3 بار دیگه کار کاملا محکم وایساده. بعد چون سیم گلسازی هست با ناخونگیر که بیاری، چون با قایچی ذره سخته، با ناخونگیر تهشو میبرم به این صورت. خب کار صفر شد. حالا ما میخوایم به این فرم بریم. یه خودکار بیارید. این سیم گلسازی چون حالت انعطاف داره، خیلی راحت دور این خودکار میچرخه. یه دور، 2 دور، 3 دور میذاره که این فرم بگیره. قشنگ چون سیم گلسازی انعطاف داره، با دست شما راحت این فرم میگیره. فرم رو گرفتید به این حالت، خیلی زیبا، خوشگل و اینا شده. خیلی کارو جلوه میده به کار. من که خیلی خوشم از این قسمتشه. شما میتونید این همین حالت رو مثلا بیاید با مرواریدای سایز مثلا 4 و اینا هم میتونید بزنید. کار خیلی ظریف‌تر میشه تو بدنه. و اینجوری درش رو میذارید و یک کار خیلی خوشگل و ناز دارید. امیدوارم خوشتون اومده باشه از این آموزش. ببافید و لذتش رو ببرید. ممنونم که با من همراه بودید. خدا نگهدار.